در این برنامه ابعاد مختلف کودتا و پیامدهای آن حکومت و مرگ سردار محمد داوود را به بررسی میگیریم. با ما باشید. 26 سرطان و 7 ثور، دو روز تاریخی و فراموش ناشدنی در این سرزمین باستان است که هر دو روز تاریخ با زندگی و تحول و مرگ سردار محمد داوود، یکی از شخصیت‌های نامور و بزرگ کشور، گره خورده است. سردار محمد داوود خان فرزند سردار عبدالعزیز خان، پسر کاکای مرحوم اعلیحضرت محمد ظاهر شاه، یکی از چهره های برازنده خانواده محمد زایی و از جمله اصلاح طلبان بود که در زمان زمامداری محمد ظاهر شاه یک دوره امور صدارت کشور را نیز به عهده داشته است. سردار محمد داوود که از دیر زمان طرفدار تحقق روند تجددگرایی و در پی تغییر نظام سیاسی و وارد نمودن کشور در پروسه تغییر و تحول به سوی پیشرفت و ترقی بود، با براه اندازی کودتای سفید و بدون خونریزی در 26 سرطان سال 1352 نظام سلطنتی را به جمهوری تغییر داد. با توجه به تحول 26 سرطان و حکومت 5 ساله سردار محمد داوود خان، باید اذهان داشت که به سیر تحول، تحرک و تغییر در کشور شتاب بیشتری بخشیده شد و هم این را نباید از یاد برد که کودتای 26 سرطان سردار محمد داوود خان بر حوادث آینده کشور تأثیر عمیق و جدی بر جای نهاد. اگر باید رفقا باشد، در روز اعلان جمهوری ما یک جمله گفته بودم و این بود که در طول مدت مسئولیت های مختلف در خدمت وطنم همیشه در جستجوی هدفی بودم که برای مردم افغانستان، مخصوصا طبقات محروم و نسل جوان مملکت، یک محیط مثبت و واقعی نشونوای مادی و معنوی میسر گردد و در آن همه افراد وطن بدون تبعیض و امتیاز در راه عمران و تعالی وطن خود سهم گرفته و احساس مسئولیت نمود. این بود جمله که ما در اول اعلان جمهوریت به خدمت هموطنان عزیز خود عرض کردم. من روز باز به خدمت شما عرض میکنم که این جمله که ما گفتم، این از قلب ما بود، از ایمان ما بود، از وجدان ما بود. سردار محمد داوود با توجه به حساسیت، کنش ها و مناسبات سیاسی با همسایه ها و بلاک های متخاصم بعدها تغییر عقیده داد و با سفرهای کاری در جهت تحکیم پیوندها و مناسبات گام هایی برداشت و در بخش سیاست کاری داخل نیز پلان هایی را طرح و به منصه اجرا گذاشت که هر کدام به گونه بیانگر طرحهای اصلاحی در کشور بود که با توجه به این اقدامات دوره 5 ساله حکومت سردار محمد داوود خان می توان اذهان داشت که دوره جمهوریت سردار محمد داوود خان یک دوره طلایی برای افغانستان بود. بالاخره 7 ثور، کودتای خونی که نه تنها زندگی سردار محمد داوود و اعضای خانوادهش را از آنان گرفت، بلکه سرآغاز بحران تلخ در تاریخ کشور آغاز گردید که ناملایمات جنگ و خونریزی آن تا هنوز دامنگیر کشور است. واضح است که کودتای 26 سرطان سال 1352 نقطه عطف است در تاریخ معاصر افغانستان و پایان نظام سلطنتی و روی کار آمدن نظام جمهوری به واسطه سردار محمد داوود در افغانستان. بعد از اینکه تحول 26 سرطان به وقوع پیوست، البته کشور پاکستان نظر به قضیه پشتونستان، یک زیدیتی که با حکمت داوود خان داشت به جمهوریت، ایران همچنان در او وقت چون رژیم شاهی بود و داوود خان وقتی که ایجا به قدرت میرسه، دولت ایران هم از آمدن داوود خان یک حراس داشت به خاطر از اینکه رژیم شاهی در ایران مسلط بود. و روسا اینطور تصور میکرد که داوود خان، برش معلوم بود که داوود خان یک شخص مسلمان است، نه کمونیست. در این وقت این کشورها عدم گفته میتونه که اغراضی که یاد داشتن با جاسوسای خود این تبلیغ میکرد که داوود خان یک شخص کمونیست است، ولی داوود خان
واقعا یک شخص مسلمان بود. کمونیست ها ای را به نام مسلمان سنتی مسلمان ها ایطور تصور میکرد که داوود خان گرایش داره به چپیا و یک تعداد مردمی که داوود خان از نزدیک میشناخت و به این عقیده هستن و آل معلوم میشه که داوود خان واقعا یک مسلمان و یک ناسیونالیست افغان بود. در مورد 5 سال ریاست جمهوری سردار محمد داوود و شخصیت وی نظریه های گوناگون وجود دارد، اما اکثریت به این باور هستند که سالهای 1352 تا 1357 دوره تعالی و ترقی کشور بود و سردار محمد داوود اولین رئیس جمهوری بود که در راه آبادانی و ترقی کشور در عرصه های مختلف تلاش میکرد. داوود خان یکی از زعمای ملی افغانستان، در جمله یک از زعمای سیاسی و ملی افغانستان به شمار می رود. اگر مبالغه نکنیم، داوود خان مثل حجی میرویس خان، لوی احمد شاه بابا، امان الله خان دارای یک عزم متین، ارادی قوی و از تمام چیزایی که عرض کرده میتونم بگویم که داوود خان یکی از مدافعین سرسخت استقلال و آزادی افغانستان بود. خود رئیس به شهید سردار محمد داوود خان واقعا یک مسلمانی واقعی بود. بمی خاطر او عشق و علاقه ای که به وطن داشت برشان بلندتر از تمام مسائل دیگه بود. یک عشق و علاقه خاصی به آبادی، عمران، پیشرفت افغانستان داشت. سردار محمد داوود خان شخصا یک شخص بسیار وطن دوست بود، بسیار آرزومند ترقی و پیشرفت افغانستان بود. تحول اساسی هم که در افغانستان شروع شد از سال 1953 که سردار محمد داوود خان به حیث صدر اعظم به کار آغاز کرد، یعنی حکومت اولش در نظام شاهی که تا 1963 دوام کرد، در ظرف 10 سال ترقیاتی که از لحاظ ساختمانی و فرهنگی در افغانستان آمد در اون وقت صورت گرفته، مگر از لحاظ سیاسی البته رشد و انکشافی در اون وقت نبود. برای از اینکه سردار محمد داوود خان میخواست به عقیده خودش، تا جایی که خودش هم در ملاقاتی که ما داشتیم برای ما گفته بود که اول یک زیربنا ساخته شود، اساسات محکم شود، بعد از او البته تغییرات سیاسی به وجود خواهد آمد. راجع به شخصیت داوود خان، یعنی من نمیتونم که طوری که لازم است و طوری که او شهید شخصیت داشت ما اظهار بکنم. خاطرهای بسیار زیاد دارم. یعنی می سرک تلویزیون است می ساختم، یعنی می سروی و دیزاین از این را میرم ما کردیم که دو سه نفر انجینرهای که از فاکولته انجینری برآمده بودن. در اینجا موترا کار شروع شد، موترا بالا می شد. برای ما گفت که یک روز خدمتشان رفتم، برای ما گفت که در اینجا موترا بالا می شم ما می تانم که موت شما می تانم که بالا شیم. گفتم بله سه. گفت خیلی روز جمعه به خانه بیا. روز جمعه، روزای جمعه میرفتم سیف خودش سر جلو و میشیشت ماما در پشت سر کتابچه نوت میگرفتم در شهر میگشت و به من هدایت میداد و من نوت کده میرفتم. باز میگفت که ببین که مطابق پلان هست یا نیست، اگر مطابق پلان انجینری و فنیتان هست بکو، اگر نیست نکنی.